زاد روزت مبارک، زاد روزت مبارک. بیا ما خانه دل را ز مشک و عنبر اندازیم، به محراب محبت سر به پای دلبر اندازیم. عدالت را به هر رنگ بر روی منبر اندازیم. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. فلک را سقف بشکافیم و طرح نو در اندازیم. سخندانی و خوشخوانی نمی ورزند در شیراز. بیا حافظ که تا خود را به ملک دیگر اندازیم. السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیونی سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو مهمان کاشانه‌های شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش، آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر سنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند صمیمانه تبریک و مبارکباد میگوییم. در این سنه آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر سنه‌های فرح بخش حیاتی را در حلقه پیوندان، نزدیکان و اهل عائله جشن میگیرند، ما کارمندان شرکت صدا و سیمای شهری پنجکن نیز به تبریکات و خرسندی شما هم شریک هستیم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی چه خوش است که در این شام از محله مهرآباد شاه پسر خاندان خالقوف احمد جان جشن زادروزی دارند. خالقوف احمد جان شما را با بهار 7 سالگی عمرتان تبریک و شاد باش میگویند. پدرتان مصطفی، مادرتان مهاره، بیبیهایتان مسقالای، ریا، بابایتان شریف مراد، عمکایتان مرتضی، سیدا، موسی، عمهایتان شفا جان، مهیا، ینگهایتان، خالهایتان، پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران، خاصه اهل عائله خالقوف صمیمانه تبریک گفته برایتان در مد اول سلامتی، عمری دراز به خزان، طالع بلند و خوشی‌های روزگار را آرزو نموده چنین میگویند. احمد جان تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر و تکیهگاه در روزگاری، زی تو داریم همه امیدواری، چون آمد در جهان شادی بیاری. زادروز مبارک باشد، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بهار رساند. در روزی تولدت احمد جان، 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز مبارک باشد، 100 سال بیزی، 101 سال بیزی، خندیده و بالیده و خوشحال بیزی. مولودی تو امروز به عالم تبریک، خوشحال به 100 سال و چو امسال بیزی. زادروز مبارک باشد. مبارک جشن زادروزت، چنین جشن دل افروزت، فراموش ناپذیر باشد همه روزت چون امروزت. زادروز مبارک باشد. آرزومندیم که شاه بیت غزل باشی، بخوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشی. خالقوف احمد جان آرزو میکنیم که 100مین بهاری عمرتان را باز هم جشن میگیریم و شاد باشتان بگوییم و تمنای آن را میکنیم که در آینده یک شخصیت بزرگ شده به وایه برسید و به خلق و وطن عزیز خدمت شایان نماید. امروزتان مبارک باشد. تمنا میکنیم با قلب سرشار، شما را باد عمری خوش مددگار. اینک برای باز هم خوش و خاطرمان گذشتن این شام زادروزی ترانه درخواست شده این لحظه منظورتان میگردد، پذیرا باشد. طفل زیبای شما کلام شود، کلام شود،
در سن 18 سالگی بچه‌ای پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود. در سن 18 سالگی بچه‌ای پهلوان شود. کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود. کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود. داننده قرآن شود. کلام شود کلام شود داننده قرآن شود. کلام شود کلام شود. خیام شود مانندی بابا جا غفور نابیغی ایام شود. این طفل دانای شما چون حافظ و خیام شود مانندی بابا جا غفور نابیغی ایام شود. کلام شود کلام شود بچه مکتب خوان شود. کلام شود کلام شود بچه مکتب خوان شود. رهبری دانایان شود. کلام شود کلام شود رهبری دانایان شود. کلام شود کلام شود. کلام شود با فضل و با حکمت شود. کلام شود کلام شود با فضل و با حکمت شود. یک مردی با حرمت شود. کلام شود کلام شود یک مردی با حرمت شود. کلام شود کلام شود. این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود. در سن 18 سالگی بچه‌ای پهلوان شود. این طفل زیبای شما کلام شود کلام شود. در سن 18 سالگی بچه‌ای پهلوان شود. کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود. کلام شود کلام شود فرزندی با ایمان شود. داننده قرآن شود. کلام شود کلام شود داننده قرآن شود. کلام شود کلام شود. مولودی نکوی عمر بادا تبریک. این یک هزاری عمر بادا تبریک. در اوج و برار بخت و طالع تو باد. این اوج و براری عمر بادا تبریک. باری دیگر زادروزی نکو برای همه آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی و یا دیگر سنه های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند صمیمانه تبریک و تهنیت میگوییم. میدانید هیچ وقت به خاطر اینکه همرنگ جماعت باشد نقاب به صورتتان نزنید. شجاع باشد، خاص باشد، خودتان باشد، مهم از همه انسان باشد. خاکساری است بهاری که چمنها دارد. عین حال ادب از ریشه مکن قطع وصال. همیشه خاکسار و نیرومند باشد. دستگیر و مددگاری هم باشد. آرزو و هوس هر پدر و مادر از انتخاب نام فرزند آغاز می‌یابد. بله، بار خدایا جز تو کس نداریم و چون تو را داریم همه چیز را داریم. با امیدی خوش و روزگاری آباد و آسوده شما بینندگان ارجمند اینجا می رسیم به پایان برنامه تبریکاتی و موسیقی چمن آرزو. با شما بودیم راوی برنامه من دلفروزی حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. شاد باشد.
زاد روز مبارک زاد روز